چیز دکتر توش میگه خب صحیح کار کی پول از کجا چیز احمد آورده میشه این دیگه کار خیره دیگه باید راستی کنه. ما میریم طرف استرالیا و کانادا و امریکا و دیگه طرف ما میریم سوئیس کاری ما کارایش که ما چارایش کو بسیار غریب مردم هستم. کی تو؟ ما غریب. بخشنده و مهربان، عرض سلام دوستای عزیز، بازم خوش آمدید. امروز یک شنبه تاریخ 1 ثور 1404 و ما باز آمدیم در بند میر مصادور خان دیگه. خلاصه 3-4 روز میشه، 3 روز میشه، 4 روز میشه، چهارمین روز کاری است دیگه که خدا رو شکر کار بسیار همینطور به خوبی پیش میره و یک معلومات میگیریم درباره جزئیات کار از آجزاده بولیم که در کنار از مست. سلام علیکم. سلام بر شما، سلام بر تمام بیننده های شما، سلام بر تمام دوستایی که از این درشه یوتیوب وقت طلایی مور بیننده هستند. سلام میفرستیم. تشکر. سلامت باشید. آره امور هم که گفتی امروز یک شنبه چهارمین روز کاری است. کارام ان شاء الله کدام مشکلی نیه، به صورت پیش میره. فعلا یک دو سه روز که ماشینری کمتر است، دو تا بیل است دیگه، تا کم راما باشنه یک احتمال در ماشینری باز دوباره اضافه میشه. بله دیگه کار ان شاء الله به صورت پیش میره. 2 روز میشه که مثلا آبرم بسته کردیم، نلی شوالم بسته کردیم، آبم ارتفاعش آمده بالا، بسیار خوبه، بسیار خوب شده دیگه. تشکر. دمی 2 روز حاجزاده بولا چقدر آب بالم ده؟ دیروز که حدوداً یک شبانه روز 40 سانتی بالا آمده بود. خب امروز از یک مقدار کاسه وسعت پیدا کرده، کلان شده، یک مقدارم در اونجا رفته. امروز احتمال داره 20 سانتی 25 سانتی بالا آمده باشه. در روز 20-25 سانتی آب به حساب چون کاسه کلان است چیز میشه، احتمال پیدا نه بال میاد. گرچه آب تلخ هم بسیار کم شده، اون میتونی برو بگیری. بله. خیلی کم شده. چون به خاطر که کم شده روزانه 20 سانتی 25 سانتی آب بالا میاد. در این مدت 4 روز که شما مثلا کار شروع کردین چند لایه انداخته شده؟ ما فعلا این بالای دومین لایه، پایین ما اولین یک لایه هنوز انداختیم. این دومین لایه است دیگه، 2 لایه است دیگه. کار ان شاء الله خوب است، خوب پیش میره. خوب مشکلات های هستن چون روزای اول است دیگه، کم کاسی های هست، ولی ان شاء الله روبرا میشه، روز خوبتر میشه، یعنی مجهز بشیم. بله. تشکر. خب پیامتون چیست؟ پیام به دوستای پیام از اون به دوستای نیم ایه که به حساب نیم ماشینری که به حساب اضافه شونه. الانم که الان روزانه حدوداً 2.5 بلتل مصرف داریم، حدوداً 20,000 افغانی ماشین زمین کارگرها هستن دیگه. ما واقعا نیاز به کمک داریم. همه هر بیننده ای که به حساب مور از زمین در چه یوتیوب به وقت طلایی میگنه و دیست از مور بگیره که بالاخره کار نیمه تمام نمانه، ما مجبور به تعطیل نشویم دیگه. همین دوستایی که وعده کرده حتما نمی وعده خو به حساب وفا کنه دیگه. واقعا دیست از متنگ است، واقعا دیستنگ است. تشکر. درباره شما گفتنی نداره دوستای عزیز، بنده های گرامی. طبق که حاجزاده هم گفت دیگه بودجه واقعا صفر شده دیگه. این نیاز داریم که ما تیل بازم بیاریم. تیل هم کم شده دیگه. ما یک سری ماشینالات دیگه اضافه شده، 3 بلتل مصرف داریم. بله دیگه. واقعا نیاز شدید در کمک و همکاری شما خیرین، نه تنها اینمی چند روزه که اینجا کار رو شروع کده و خیر کار از این که ادامه داره. این کارم خیلی زیاد منده دیگه، حدودی
30% بیلا کار شده دیگه. بخیر اینو آبم گنداز کده، شیرم بستک ده، آبم میگره اینی میگی میگه. مو هم دی بچه ها هم دی مردم مالستان هم دی تمام بچه های مالستان که در خارج یا در داخل کشور، یعنی میره خواهش مینه که کمک نه. می اولین بند که در ساحه ولسوالی مالستان یعنی می جور میشه. در دیگه منطقه جاغوری مثلا ناور دیگه جایا چندین بندی جور شده، همه خیرین کمک کرده. وزموم چیم انتظار میزی مردم همزی خیرین هست دیگه که می کمک کنه همی در سر برسه انشالله. از این بعد در دیگه جایا در دیگه نقاط مالستان یک کار هم شروعش نه، یک بندی او جورش نه، بخشی مردم هم خوبه و بخشی از شما مردم خیرین نگه. ما این می تقاضا رو داره دیگه، ما کلمین شب روز کار منی دیگه. الفنوان از چند روز شده که کار شروع شده بخیر و کارا را افتاده در روز پنجشنبه ما کار را شروع کرده، کارا را افتاده امید خدا را. اینمی وسایل ها کل دیگه شنمال آماده کار، اینمی لنگر و گریدر و همی اسکواتور. باز یک دمترک دیگه باز مایا همینجی یک اسکواتور دیگه هم امکان داره که دوباره باید دیگه وسایل گوالی فراهم شده امید خدا را. توکل در خدا دیگه. سلامت باشی، زنده باشی. همزی مسافرین محترمی که در داخل کشور در خارج کشور از کلگیشی ما یک تقاضا داره که بخشی همزی من یک کمک کنه، بخشی همزی کلی این بخشی کل مالستان کمک کنه، بخشی کل بشر کمک کنه. سلام برسانین دیگه همگی را. خداحافظ. روز فاتح مجید تو سرکارگر از جایی؟ آره آقا خوبی؟ خوبی بخیر جوری؟ الحمدلله. خوب صحیح از دکتر بود کار کنه؟ دکتر مبری و سو دیگه که بله میدان لنگر خیلی اذیت میشه، به خاطر اندوم سنگار جمع نی صاف نی که لنگر خوب لنگر زدش نه دیگه. رای هم استاش انشالله را هم خیلی زیاد بالستا شده. فاتح مجید جان دیگه نیمی پیسا کلن خیرین عزیز ما وشت دوستو یستن اشنه نه انشالله رو دوستو مو کاری که دیگه که دوستو روز خوبه گاه کرده دیگه. سر کار سعی دوستو توش میگه خب سعی کار که کل از کجا چیز احمد دوردم شایی دیگه کار خیر دیگه باید راستی کنه دیگه. دست در نده موفق باشی دیگه. همین جاسته دیگه کلگی اعتماد داره که تو همین جاسته. آره ما که دایم همین جاستم دیگه. خدا مسافر خیر داره بجهد خدا وقت خوش نگاه کنه، سرفراز باشه. مردم هست که نمی روانش کو کته ما اونجا بروس جور کو یا رقم چی رقم روانش کو کمکش کو. بسیار غریب مردم هست. اون چی مونی اونجا چی مونی همینجا در وطن باش که وطنش گمش کو وطن طالبای ما دی کارای نیست به خدا قسم کی چی کنیم. باشه پیش لنگر هستم 8000 ما میته چی میکنیم 8000 خانه جو خانه رو روان کنیم ما خرج کنیم چی کنیم. بله میبینید های حتما تو تصویر تو میبینه دیگه. چیز روانش کو تصویرای کانادا رو روانش کو پولی چه یعنی میخواتی داریم که ما کم زر ما کمکش کوم چیز کو که ما میبری در چیز. در کجا دوست داری که بری؟ در کانادا هم داریم، امریکا هم داریم، سوئیس هم داریم، استرالیا هم داریم. هر کدامش کدامش کمک میکنه که بروس روان میکنه، هر چیز میکنه. یعنی خیلی ما چیز میکنیم، پیسه میتونیم هر چیز ما کمک میکنیم که نمی کاری ما جورش کنیم. ان شاء الله. کدوم ولایت هستی؟ از پکتیا ولایت هستم. پشتو زبانی؟ پشتو زبان هستیم. بسیار چی پیام داری برای از بند برای بس خوب مردم خوب مردم است. آقای مسلم خوب است، زادم خوب است. که خدا کنه که شما کاری پیش میره. ما که در شوم 12 بجه که صدا کردیم ما سر کار میاییم. دیگه چی کنیم ما؟ یک جان تشکر. یک جان غمی که ما بخور که ما کانادا رو درزیم.
به نام خدا عرض سلام دارم خدمت تمام بیننده ها و خیرین گرامی. انشالله که جور صحتمند و سر حال باشه هر جایی که هستند. گزارش امروز کار ما دوستای عزیز، قسمی که شما در تصویر میبینین ماشینری ما عملا کار میکنه. امروز 3 روز میشه که کار میکنه. از جمله تعداد ماشینری 2 دانه اسکاواتور، 1 دانه گریدر، 1 دانه لنگر و 4 دانه موتر کلان و 1 دانه هم مازدا که عملا کار میکنه. تعداد کارگرای متعدد هم 12-13 نفر کارگر عادی است که سنگچینی منه و سنگوار در بغل بند میشینه و همچنان از زیر گریدر اینا که فعلا کار ما عملا جریان داره. کار انشالله به خوبی پیش میره. فعلا در کار بار کدام مشکل و کم و کاستی نداریم. انشالله دیگه انشالله ببینیم که چی کارها میشه، چطور میکنیم، چی کارهای قدر سرعت میتیم. سرعت کار تعلق داره به بودجه. زمانی که بودجه باشه خیریه گرامی کمک بکنه انشالله میتونیم که ماشینری زیاد کنیم، 1 دانه اسکاواتر کنیم، قد 1-3 دانه موتر دیگه که بتونیم که گرفته بکنیم. انشالله کارهای ما سرعت میگیره. انشالله به زودترین وقت کار را تمام میکنیم. اگر دمی ماشینری باشه خب کار نرمال پیش میره، بازم خوبه، خیلی کنم مشکلات میبره. فعلا دمی ماشینری اگه باشم خب بودجه دیگه تقریبا بله فعلا هم که ما واجزاده که یک چند دقیقه یگان دفعه میشنیم قسم نیم. واجزاده واقعا مشکل داره در بسابی بودجه. میگه انجینر والا بودجه نباشه واقعا سخته. تنها علمی تعداد ماشینری که فعلا کار منه بجز از یک ما میگم که یادآور میشیم که کدام ماشینری دیگه بیا مثلا در روزی 3 بلرتل ما مصرف داریم. یعنی می تعداد ماشینری رو 3 بلرتل مصرف داریم. 2.5 بلرتل مصرف داریم. تو 3 بلرتل حساب که محاسبه چقدر میشه؟ 36-40,000 روپیه، 38,000 روپیه میشه تنها تیل چی و جز از یک کرای ماشینری و دیگه واقعا بودجه هنگفت ضروره. و از تمام خیریه بیننده هایی که ما رو میبینه کم یا زیاد هر کس به اندازه توان خب باید در این راستا کمک کنه تا بتونیم که همین بند را انشالله خوبتر و زودتر رو به بهره برداری بسپاریم. سلامت باشید. فاتح مهدی تو سرکارگر از جایی؟ آره خوبی؟ خوبی بخیر جوری؟ الحمدلله. خوب صحیح از دکتر بود کار کنه؟ از دکتر مبری و سو دیگه که بله میدان لنگر خیلی اذیت میشه به خاطر اندوم سنگار جمع نی صافنی که لنگر خوب لنگر زدش نه دیگه رای هم مستاش انشالله را هم خیلی زیاد بالستاش ده. فاتح مهدی جان دیگه نیمی پیسا کلن از خیرین عزیز میوشت دوستو دسته نشنه؟ نه انشالله رو دستو کاری که نه که دستو روز خوبی اگه کرده دیگه سر کار سعی دستو توش میگه خوب سعی دیگه دستی در نده موفق باشی دیگه. همین جاسته دیگه کلی که اعتماد داره که تو همین جاسته. آره ما خدایی همین جاستم دیگه. خدا مسافر خیر داره بجید خدا وقت خوش نگاه کنه، سرفراز باشد، موفق باشد دیگه، دست درد نکنه. جهان تشکر دیگه.